مردی بدهکار شده بود و یک قالیچه توی خونه داشت که گوشه قالیچه سوخته شده بود. مجبور بود. همون رو برداشت و به بازار برای فروش برد. هر مغازه‌ای که میرفت میگفتن این قالیچه اگر سالم بود 500 تومن میارزید، اما حالا که سوخته ما 100 یا 150 تومن بیشتر نمیخریم. گرفتار بود و به امید این که بیشتر بخرن از این مغازه به اون مغازه میرفت. داخل یکی از مغازه ها حاج جواد فرشی از منصفهای بازار و از ارادتمندان اهل بیت علیه السلام پرسید: قالی خوبیه، چرا قالی به این خوبی رو مراقبت نکردین؟ گفت: منزلمون روزه داشتیم، منقل چای روی این قالی بود، زغال ها ریخت و قالی سوخت. حاج جواد یه تکونی به خودش داد و گفت: گفتی توی روزه سوخته؟ گفت: بله. گفت: اگر این سالم بود 500 تومن میارزید، اما حالا که برای ارباب من سوخته من 1 میلیون ازت میخرم. قالیچه رو خرید و روی میزش پهن کرد و تا آخر عمرش روی قسمت سوخته قالیچه که به اندازه 1 کف دست بود گل محمدی پرپر می‌کرد و دوستان صمیمی و همکارانش همه به نیت تبرک یه پر از گل را برداشته و توی چایشون می‌ریختند. اون قالیچه توی روزه سوخته بود قیمت گرفت. کاش دل ما هم توی روزه ها بسوزه، اون وقت بگیم یا امام حسین دل سوخته رو چند می‌خری؟